اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، درباره نشانی های انسان فریبکار، انسانی که فرادی است، مختصر مطالب در بیان منم که امیدوارم که شما حتما طرفش توجه میدین. چینل از ما را حتما سابسکرایب منین، ویدیو را شیر منین و دیگر رشته‌دارای خودم نشون میدین، دوستای خود نشون میدین. اگر مطالب خوش شما آمد لایک کنین، کامنت کنین. نه برای از اینکه ما شما رو ما پیسه کمایی منیم یوتیوب چینل خو، نه، برای از یک صدقه جاریه هست. معمولا ویدیوهای مذهبی را در او تعدادی که او که ما میگی زود مونیتایز شونه یا پیسه بیده یوتیوب والا اوتر اونا زیاد طرفش توجه نمیده. ما هم دغمی پیسه کستنی هستیم. فیسبوک از این پیش ویدیوهای از ما را که داده بودی لیچ مکدک. البته ما ویدیوهای خود عالی من فیسبوک هم میدم، من یوتیوب چینل هم میدم تا اگه کس خیال نکنه که ما دنبال پیسه هستی. یکی از نشانی های انسان های فریبکار که باید انسان طرفش توجه بیده، یکی بعضی اوقات انسان های فریبکار بسیار مهربان و خودخور دلسوز نشان میده. استفاده از هتیار مهربانی برای فریبکاری میتر باید بگین. مثلا اینقدر خودخور مهربان نشون میده که تو احساس نکنی که تو فریبکار است یا فرادی انسان است. بسیار زبانی چرب داره، بسیار زبانی مکن والا داره و میخواهد تو را اندازی طریقه گمراه کنه یا مثلا تو را ضربه بیزنه بریست تو. البته ما خدا نخواسته نمیگم انسان گمانی بد مبتلا شونه یا زود ایگو ریاکشن نشو بیده، لیکن برحال یک احتیاط میخواه که فلان نفر بیش از حد چرا درو مهربان است و یک 5% کارهایش را باید یک مدتی باید توخ کنی که تو ضربه خو نمیزنه. اگر ضربه نزد خو انسانی خوب است و درو تو را که تو مخلص است. لیکن معمولا بعضی از افرادها ایتر است که انسان منتظر کارهای بعدیشی و گواهی بعدیشی که است باید باشه. از این هتیار مهربانی و لطف و اعتماد است تو را جلب منه و آهسته آهسته در یک مخصوص تایم تو را برای تو ضربه که است میزنه و تو را کنترل کدو شروع منه و تو را از بعد افکار تو رو برای چی کار منه و مطابق میلی از خود خو، مطابق سوچی از خود خو، مطابق یک خاص منتالیتی که داره، مطابق زود تور کنترل منه و تور پیش مبره در مختلف مسائل های گروهی یا مسائل های اجتماعی و غیره دیگه تو را بازی میده. ایرا هم طرفش توجه بدین. از من بسیار بسیار مهم است انسان های فرادی را. ما میتر آهسته آهسته گفتم انشالله امیدوارم که برای شما مفید ثابت شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.